وطن یعنی سرود پاک بودن، نگهبان تمام خاک بودن. وطن یعنی نژاد آریایی، نجابت، مهرورزی با صفایی. وطن یعنی سرود رقص آتش به استقبال نوروز فرحبخش. وطن خاک اشو زرتشت جاوید که دل را میبرد تا اوج خورشید. وطن یعنی اوستا خواندن دل، به آیین اهورا ماندن دل. وطن شوش و چغازنبیل و کارون عرس، زایندرود و موج جیهون. وطن تیر و کمان آرش ماست، سیاوش های غرق آتش ماست. وطن فردوسی و شهنامه اوست که ایران زنده از هنگامه اوست. وطن آوای رقص و بانگ شبدیس، خروش رستم و گلبانگ پرویز. وطن چنگ است بر چنگ نگیسا، سرود با بدها خسرو آسا. وطن نقش نگار تخت جمشید، شکوه روزگار تخت جمشید. وطن را لاله های سرنگون است، زیاد یاری و برزن غرق خون است. وطن منشور آزادی کوروش، شکوه جوشش خون سیاوش. وطن خرم ز دین بابک پاک، که رنگین شد ز خونش چهره خاک. وطن یعقوب لیث آرد پدیدار، یا نادرشه پیروز افشار. یک روزش طلوع مازیار است، دگر روزش ابو مسلم به کار است. وطن یعنی دو دست پینه بسته، به پای دار قالی ها نشسته. وطن یعنی هنر، یعنی ظرافت، نقوش فرد در اوج لطافت. وطن یعنی تفنگ بختیاری، غرور ملی و دشمن شکاری. وطن یعنی بلوچ با صراوت، دلی عاشق، نگاهی با مهابت.